دست تنده. بله. این چی بود دست توی دود میداد؟ کی؟ اما چی بود دست توی دود میداد؟ هیچی. چی دود میداد؟ من اینجا چه ده اما بازم اینجی دود بدر میشو. نیه بابا تو نشه. خوب راست خوب بگو. اگه راست خونه اگه میرم با برارتون میگو. ها؟ چیه راست خوب بگو. یک چیزی بوده. این چیزه همیت چیه؟ و چه رفته شوشه دود بدر میشه. ما چون با همی اما چون چیه؟ نمیگی. اما میرم با برارتون میگو. بگو راست خود اگه. نیه. نیه. هیچی نیه. هیچی نداره. کوک چپاه راسته. کوف کشه کو چیه؟ اشته افکشو. الده اوده بری. اینجا گفت کش تو. آنی. گیپاک. هیچی نگو. هیچی نگی خوب. این نشه کننده یه. نشه کننده یونه اسمی که ولد نیو. لیلونه. لیلون یا قیلون. قیلون. قیلونه. خوب تو قیلون میکشی باشه من با برار تو بگو. معتاد میکنه ای تو. بله. دیشب از این چلیما کته بود ما میمون نیلیلا بینیم. کتاب یادم به من گفتم بکش یک سر و به درد آمد. باز نیلیلا گفت گیل لگنی تو خاطر رقیف منی. از اینا ما دوشی تا دارم یکی از تو. انا ایتا که برید چشی مونده شی یعنی بکش اگرنه چیز خوت میپره. دروغ میگم گیلک ای تو معتاد میکنه ای پتاوده. اگه برار تو خبر نشه کلی تو میکنه. نگی به برام جبار خوب. خود تو نمیکشی تو میکشی من نگو برار تو جبار. با خدا گیپک بگینی تو لحظه هر خمالا میکنه میزنه به تاجو مثل مردشی یعنی بموری. ما که میرم با برار تو جبار میگم گیلک قیلون میکشید به تاکوچه. میگی؟ من میرم با همسایه میگم میفهمی چی میگم؟ چی؟ بزن ماما دین اومد میگم که گیپک بوده که بیامده تو مرغا شما رو بجنده. من تخم مرغ نمیجونم. مرغا؟ صحیحه. مرغی که ببردی به جمع بازار بفریشی نیستم ما پیش. انالی میرم راسته من پیش برار تو میگم گیلک ای به تاکوچه قیلون میکشه اون معتاد میکنه. خدافظ. با خدا بری بگی گیپک نیه تا من نرم پیار تو نگم بچه به زن ماما دین اومد میگم گیپک 3 ماه پیش مرغا شما رو بجوندک ببردین خودی رو به جمع بازار بفرشیدیم به 630 روپیه پولا تسخین کردین. آره ماما جبا. استن ماما جبا. جشتنی؟ چی خبرو؟ قراری. اونجا شدم بابا سرقل آمادم. چی خبر؟ قراری. جان. ماما جبا. جان. یک چیزی بگو. 10 چیز بگو. باور میکنین گپمه؟ هشته باور نمیکنم. بشه تو پول نزنیم بترسونی. کی؟ گیلکه. چیکار کرده گیلا؟ سه کنی شما گپمه گوش کشین. چی برمی آمدو. گیلک همی که بخور کلی و تبود. دود بدر میشد. ما گفتم اینجا بعد گیلک گوتش در داده دیگه چیزیه. آلی میرم دورو کرد بزی پرنگ گفتم گیلک چیه؟ گفتم ما چون. گفتم گیلک میرم با برار تو میگم. دیدم شکل چیزی بود. من گفتم اوف کشید. گفتم چیه؟ گفتم لیلونه. گفتم لیلون نه قیلون. ای قیلون میکشی. گپ پتر قبول دارم. همین نورالله آرستی. گفتم نورالله به مداد 3-4-5 تو دیشته. دیشه با پروزی میمونی بودی. سکوی
بی غیرته دیشب بیا ما دم سرا که من میمون دارم گیلک به اختلاط کرده بیای به این سرا من گفتم خیر برو این اگه که این به سر برار ما پلان داره این جق میکنه این غیلونی کرده حتما غیلون رو رنبری او یا بفروخته یا بد آدمی تبری او گفته بود آده به من گفته بگیر گیلا تو به چشما خب بدیدی که غیلون میکشی خدا خب نورالله یعنی این کار تو از کردن بی غیرت تو همی گله کرد با خاطر سادی تو این از این استفاده میکنی تو میبری به دست از این من غیلون گفتم- میدی که غیلون بکشه که فردا محتاج شه گیلا گرچی به من گفت برار ما جبار نکن من گفتم اگه نگم معتاد میشی خیر بینی گیپک جو که بیامدی خبر بریم دادی خوب خب از زیر زمین شده ولی پیدا میکنم و خودی از این گاب میزنم آفرین تو که لاقل بیامدی بریم بگفتی که باز فردا همین گلک به تا از این دی معتاد نشه امروز که به دست از این قیلونی بود صبح 100% سیگار میشه پس صبح 4 میشه میته دیگه مگر معتاد چی میگو خب خیر بینی هر رقم شدور پیدا میکنم برو جوش نزن خب نورالله تو پیدا میکنم اشتنی برات چیه بخیر سلامتی جان شما جوره شکر برات بخیر سلامتی چه خبره سلامتی من از این نورالله هم غزر گله دارم که چی بگم همین دیشب بیام در خونه ما نورالله گفت اگه می گله که بگذاریم بیای به این سر به اختلاط کرده من هم گفتم برو خیر غم نداره بره ساعت تیر شه سعی میکنید دیشب بردم اجگاه قیلون کشیدم که هیچی خب حال گیپک به جلو ما خورده میگه قیلون نورالله داده برای گله که با تا کوچه یک سر قیلون میکشه که برو میر پیدا کنم همین کار خوبی نیه شما یک نفر یک همسایه صدا میکنیم به شو نشینی همون قدر یک آدمی که عملی نیه دیگه اون عملی نکنیم دیگه گله قیلون کشیده ها دیگه همون گیپک به جلو ما خود گفت برار تو با تا کوچه یک سر قیلون میکشه یار دیشب که به من میمونی نورالله من بودم من که ندیدم که گله قیلون خبر دارم که شما شو نشینی همین قدر میریم گاهی وقتی به خونه ها منتا نیمه به دست گله قیلون دیدم که بکشه نه همه به کیسی و دیدم ها نورالله قیلون قلمی دیشت اگر از این کیسگی ها خب میکشید منتا من ندیدم که به دست گلک بده منجی بکشه خود حتما همور داده دیگه به دستی که بگیر بکش دیگه تو همون شما نمیگیم که قیلون دستی داره قیلون خب شاید همور بداده نورالله به دست گلک داده گفته بگیری از تو دیگه بکش همونجا قیلون کوزگی هم بود که میکشیدم از این چلیمی ها من ندیدم که بکشه به کیسی هم نورالله دیشت قیلون قلمی بیرون میکن میکشید من ندیدم که بکشه اگه به دست بداده بعد از ما ما چیزی گفته نمیتونم منتها به پیش ما جمعیت قیلون ندیدم که خلاص آدم بعدی بودم این نورالله ما مگر این پیدا کنم از این تحقیق کنم که تو چرا به دست برار من تو قیلون دستیر میدی باز که اصلا تو لالا جبار خوب گپ گیپک قبول نکن بالا تو به نورالله چی کرده داری اصلا برار خود نقضا که دیگه خودی نورالله بگرده برار تو خراب میشه خب لالا جو راست میگی ولی برای تو قل میدم که از این ساعت و از این دقیقه دیگه اگر تو همی گلک برار مر به شونشینی به اختلاط کرده به خونه نورالله رفت هر چی مستی بگو چشم گپ تو به جای واقعیت گپ خوبی زدی دیگه دلجم باش که دیگه قدمی نمیره خداحافظ کاش که برار تو خود ما نگرده قیلونی نشه یا سیگاری نشه تو حال ما نورالله رو بعد جان تو جوره شکر سلامت باز میمونی میگیری برار مرم صدا میکنی که بیای بای برار مر قیلونی کنی ها بشنیدی که تو دوباره خبر تکرار نمیگم یک دفعه میگم مولا عبدالجبار من 24 ساعت میمونی دارم یک روز نیه برار شما که بیام کی گفت برار شما قیلون زده کی گفته گیپک جلو بگیری گفت با دست گلک قیلونی بوده که یک سر میکشیده همین قیلون که از خونه ما گم شده برار شما گلک برداشته این امینه که سر به ترغیب داده اصلا اون ما گم کردم که تمام همین خونه استقبال کردم غیب الله شو حالی به دست برار شما بود با دست برار ما بوده یا تو به دستی او دادی بابا من اشتباه کرده باشم که من قیلون به دست داده باشم قیلون حتی خونه ما برشه به کیسی خود کرده برفته های هم قیلون به دستی میدی باز هم دوست هم میگیری سکم ما عبدالجبار
به شمول گیلک ده 12 نفردگان میمون ما بود. اون رمضان عبدالکریم گیدیون هم بوده. بفهمیدی؟ اگر همونا گفتم که همی گیلک دود قیلون به دهن خو کرده، حق شما هر چی مایم بریم بگید. من سعی کردم که ازم خونه بدر شد، برف میبری برف هر چی سعی کردم قیلون مقی بیل الله. این کناگی بردش به کسی خو کرده بدر شده برف. من هیچ وقتی استبار نمیکنم. سکم عبدالجبار به شمول گیلک ده 12 نفردگان میمون ما بود. اون رمضان عبدالکریم گیدیون هم بوده. بفهمیدی؟ اگر همونا گفتم که همی گیلک دود قیلون به دهن خو کرده، حق شما هر چی مایم بریم بگید. من سعی کردم که ازم خونه بدر شد، برف میبری برف هر چی سعی کردم قیلون مقی بیل الله. این کناگی بردش به کسی خو